خب حالا بریم سراغ دومین در واقع کاربردمون که در واقع تابع زیپ هستش. من فرض میکنیم که حالا 3 تا در واقع اسم رو دارم و میخوام نمرات اینها رو با این اسم نشون بدم. روش غیر پایتونی چیه؟ روش غیر پایتونی اینه که من بیام رنج لن یکی از اینها رو بگیرم، خب، و بعدش بیام اون آی رو بذارم بگم این المان، این ایندکس با این ایندکس برابره. این روشی که غیر پایتونیه. اما روش پایتونیش چیه؟ روش پایتونیشه که از تابع زیپ استفاده کنم. یکی از مزایای تابع زیپ هم این هستش که شما حتی اگر نیمتون تعدادش بیشتر باشه برنامه‌تون ارور نمیده. اینو میتونید خودتون برای خودتون انجام بدید و در واقع ببینید که چجوری میشه این ارور رو در واقع دید و این ارور رو توی روش زیپ و روش غیر زیپ بررسیش بکرد. و همونجوری که میبینید دوباره خروجی در واقع هر دو نرم افزار یکیه، اما خب با تفاوتی که توی روش زیپ ما خیلی تابع تمیزتری داریم و خیلی روش بهتری رو داریم.